گوشه غم در هم گوشه ببر ما بیا لیلا بیا لیلا در هم گوشه ببر ما بیا لیلا بیا لیلا میخواهم عمری من با تو همیشه جاویدا باشد میخواهم عمری من با تو همیشه پایدار ماند میخواهم عمری من با تو همیشه جاویدا باشد میخواهم عمری من با تو ای خدای پاک بسم الله الرحمن الرحیم ای خدای پاک بسم الله الرحمن الرحیم آفریدگار زمین و بندگان ای کریم چاره ساز و چاره بیچارگان تنها توی خالق این جمله عالم سرنوشت ما توی حمد و ثنای بی اندازه مران ذات پاکی را که در این کاشانه مهر و محبت عشق را نغمه پرداز دهد و سلام و درود بی پایان مران دوستداران و مهربانان را که قدم نهادند در این شام وصال دو فرد خوشطالع زمان سلطان بزم عشق عزیز و مهربان این خاندان قربان علی و ملکه عزیز و ارجمندش بانوی مهربانش که انتظارش است زیر چادر عروسی و هر دو میبالند میفخرند و دست پیشی برگرفته برای هر یکی ما و شما میگوید ای دوست زیروی مرحمت بر کلبنگ رنج فرمایید صدای خیر مقدم آید از زنجیر درهاید ولی زنجیر در دل اهل بیت این خاندان این شامی نگو باز است برای هر یکی ما و شما خوش آمد هر یک قدم ها تا نوری در تاج سر آنکه آمد با امید آرزوهای والا بگذار که خداوندی مهربان در خاندانش این گونه بخت تخت عشق مهر محبت صداقت را نصیب و روزی بگرداند و ما نیز آمدیم با امید آرزوهای والا تا کمی هم باشد با سندهای والاترین محمد جان سلطان و اهل چیره دستانش برقصیم ببازیم بفخریم و بگوییم توی در این خانه مبارک شود توی در این خانه مبارک شود شادی توی آمد مبارک شود آری مبارک باشدین توی و تماشا مبارک باشدین شامی گوارا شامی گواراست شامی نکوست بخت عشق مهر و محبت صداقت همگی نصیب گردیده عزیز و ارجمند این خاندان قربان و تختی زرین این شامی نکو انتظارش است و فرصتی آن رسیده که با یک دستی دعای نیکی پیری کن و صدهای دلنشین محمد جان سلطان بخوانیمش روی صحنه گوهریست با جمله یار و دوستان و بزم و نظم دلانگیز سرتراشان و حسن آغاز میبخشیم این شام نکو را با ترانه های والاترین محمد با سرودهای بهترین محمد و بیا روی صحنه گوهری سلطان بزم عشق دادر عزیز و ارجمند قربان علی و بزم و نظم دلانگیز سرتراشان در این محفل چراغ بخت رخشان است نشاط و شادی جمع و غم پریشان است نواز محمد جان از دل تو یک آهنگ والای در این محفل که بزمی سرتراشان است بیا دادری مهربان با یک شکوه شامتی شاهانه با بزم و نظم دلانگیز سرتراشان بار دیگر توی مبارک محمد جان بیا
duoi